ها. وای. ये तरफ ये तरफ है ये तरफ آوی آوی عزیزم برو باده برو آوی تو خطر مریضی خواهد برو که بدتر دارم رفتی دکتر؟ آره دیشب کاشی اونا رو خالی نکردم دیگه مستقیم رفتم دکتر سوایی نمیشه بدتر شد واه برو اخی آبی؟ خدایی بخیر؟ صبحی تماس گرفتم تلفن در دسترس نبود یه به سختی رفتم صبحونه برای کاجر و سا آوردم دست در نکن رو توی یخچال نبود یه مجبور شدم دایی یه قد دردی تو خودم مریضی بخواه چه محمد تو مریضی؟ فقط احتیاط کن مریض نشی پیشی همسایه دستگاه بخوری بیاد تا اون چی خریدی من اصفهان برسه که فامیلام رفته بود اصفهان شده یه باهاش تماس گرفتم میدونستم که رفته گفتم یه دستگاه بخور بگیر بیار واسه بچه تا بعد پولشو برات کم کنم بابا میترم ما تایفی یه سردردی بدن دردی که سراغمون بیاد یه نمیتونیم خودمون رو دارم خیلی بدنمون شد 2 سالی بود سرما وای بابا من که بابا نک عزیزم بخ از بابا بخ یه چیزی لازم دارم براشون ببر باش نه من نه فاطمه هیچ کدومون نمیتونیم امروز کمک شما باشیم عیبی ما نداره سعی میکنم یه ذره بهتر شدم بیام کمک بچه ها حالشون بهتر نشد؟ نه بدتر شد اصلا یه ذره الان قطره از تامیروفن اینا به آبی دادی بیادم بهتر شد ولی نه کلی خوب نشد یه دونه داشت حالا بگیر براشون این که نصف برم تو شهر برای نمیگرم برام وای احتیاط کنی وقت نشکنیش
ببخشید. باش. بابا عزیزم. شما بیا این طرف بشین تا دستگاه بزن تو پریز. من ترس بریزم خیال روزا نمیتونم بلنش دست خیلی دست میتونم بریزم تو یه ذره راه بنم نه بلو بگیرم الو سلام علیکم قربونت زنده باشی طيب كده ده ممنون سلام باشی مریض احوال هم نمیرسم رو بیام پیشم ببخشید معذرت آره ببخشید زنده باشی خداحافظ هذا دخل كثيف ماشي. بابا نکن بابا وای مردم عزیزم نکن آی سر یه دستمالی چی بیاد تا بالا سر تماس حساب وای خدایا همه مریضا رو شفا بده من هم رو هم مریضا هستم وای والله تخشكم داروی منو بیار برام دسكو داروی منو بیار دخترم آبی خانم خوشگله بابا داروی بیار این آب بگیر. اصلا باش. بس ايش كده این داروش آی ببخشید Görüş mama. Hadi bir de mama. Görüş. Bresiro. Makata mı? Bس ايش كله میشه یه لیوان بریمو یه اینی یه قاشقی
ببخشید. بابا تا خوب عزیزه گردیم شو بابا خوبه؟ ها؟ ها؟ اسمات بیا تو بیا رو بیا Dai Marco. بالا بذار روشن دید ها بله یه ذره بخار بیاد داخل صاف کن خیلی خوب واقعا دیشبم خیلی خسته شدم بیش از 4 بار برآمد خواب پاهامو ماساژ کرد دستگاه ماساژ با یه آنچه خودش هم برید فردا تولدشه فقط خدا کنه من سالم اندیشه هیچ نیست ای بابا آقا برزت میخوام عیبی نداره. هوا داره الان تحقونه سنگیزه بنده خسته نباشید. بازم میرم تا یک کاش میزنش باید صبحی زنگ زدیم گوشی کن در اساس نبود نمیدونستم دیگه نعمت مریضه تنها این صبحونه بورد آسمون بخش خواهش میکنی شما ببخشید. آره غانمت خیلی حالش بده. نعمت مریضه دیگه با خودمون صبحونه میبردیم دستون در نکن تو نیست.
واسه هر کیسه سیمان چند تا فوق درست میشه ملات؟ کیسه سیمان 4 تا فوق هسته. دیروز یه 2 بسته کاشی آوردیم شکستنی بودن. اون جایی که میدونی شکستنی میخواد از اونا استفاده کنی. آره همون دارم مصرف میکنم. بچه ها خوابه من برم آفیلمو درگیر کنم بیاد. با ترسان دیدم های بدن بچه رو بجه واسه بوتان برای خودم ببرمت؟ نه میرم شما اینجا باشی وقت سرعتش میره خدا نچه بعد شد بانتان هست زود برمیگردی؟ من این سرمو چیزام پول رو تنظیر کنم آدم نزدیک ظهره. اگه شد داخل رستوران باش تماس گرفتن غذا رو آماده میکنن. گفت پیچش نمیرسه بیان اینجا. مشکلی نداره من اون طرف غذا رو با خودت بیار. دست نکن. ای واقعا نمیتونی تا خودم امرات بیام. نه دست نه جا بمونی شما بهتره باش. اینجوری بشین تا شیر بیارم برات.
برنامه کودش بزنم برات. اون سنگ پلیه که داشتم چطور چی بود میگفتی نخوری؟ اینجا یه خونه یه آشپزخونه. قراره امروز با هم یه کیک خیلی خوشمزه درست کنیم. حاضرین که شما با ما همراه بشین؟ تازه یادتون باشه اگر هر چیزی درست کردیم لقمه مهربونی، بشقاب مهربونی و خواستیم به دوستاتون هدیه بدین، عکسشو برام بگیرید و به کانال برنامه درشاد ارسال کنید. خب من به دایی یه چیزی بگم. دایی کیکو خوردید شما؟ دایی؟ این غذاه دایی کی اینو بخوریم، این شوره بخور. میدونم این شوره، این با نمک. وقتی نمک داره اسمش دیگه کیک. چرا دیگه اسمش کیکه؟ غذاه میگن غذای خوشمزه، نه کیک خوشمزه. هیچ دردونه نمیده بابا. این کیک با من درست کرده بودم واسه بچه‌ها میان نداشتیم نمیدونم چه برداشتیم خوردیم. این اسمش کیکه؟ بله این کیک نمکیه. چه نمک؟ کیک نمکیه. سر کارمون گذاشتم. چرا سر کاری من نمیفهم کیک نمکی میشه؟ بله کیک آرمین بله شیرین. بیا شیرتم بخور. کیک نمکی هم میشه. آفرین. مگه میشه؟ این کیک نمکیه چون که شیرین نیست، چون که توش شکر نداره، مواد غذایی نداره. من اسمشو گذاشتم کیک نمکی. البته بگم مشهور نیست، منظور نیست که این اولان نمک ریختن، که اسمش چون شیرین نیست گذاشتم کیک نمکی. واقعا؟ آره. حالا خوشمزه بود. تلویزیون رو تماشا کن، تلویزیون تماشا کن. آقا سیامک همسایه جدید. آقا سلام علیکم. خسته نباشی. سلامت باشی. ماشاءالله سخت کار میکنی. ساختمون من چند روز یه کار داریم؟ ساختمون والا فکر کنم از 10 روز تا 14 روز. آره از 10 تا 14 روز. بین 10 تا 14 بستگی به آب و هوامون داره. اگه برف جمعه اصلا نمیای سر نه جمعه ما کار نمی کنیم. حالا اگه برف بباره دیگه مثلا نشه کار کنی اینا سرچه بهش اضافه میشه، وگرنه ما هر روزشو بیاییم. آره نمی داره بارون میزنه. امشب قراره خیلی بزنه، حالا دیگه داره یواش یواش
موسا برو بالا. پول تزریق کردی؟ بهتر نشدی؟ بذار احساس میکنم تبم داره زیادتر بشه. ببخشید. باشه. داخل من فاطمه میتونی زحمت بچشی راهاشون رو براشون ببر. باش. باش. نوش جانت. مهندس جانم. کابل رو چیکار کنیم؟ میذارم پشت کابل چیه این؟ سیم اصلی ساختمونه؟ سیم اصلی ساختمونه، یکم آنتن. به نظر خودت باید چیکارش کنیم؟ هر جور خودت بهتر میدونی، بعد اونجا قیچی میکنی میره. هر جور خودت میدونی انجام بده. اون دیگه راهی نداره. باش. راهکارم نیست. هرش. آرلی بابا، آرلی بابا بیا زود بیا. چیه؟ آرلی سلام. سلام. خوبی؟ سلام. چی شده؟ من مریضم. صبحی تا سیاهی الان مریضی لکه زنیزی ها؟ پتس زنی تازی بیام مفت دویدو دی خانمش بیا عزیزم. سلام. خوبی؟ کاری پتس زنی نزدی پاپا. یه خمریزه یه بیوتی خوبش خمریزی؟ ها؟ چیه خوبنش؟ چه برم موز یا پرتقال؟
بشی تا من آبی کرونه وای من آبی کرونه وای بابا خوبی استفاده من دکتر ها فریسی فریسی نه اینو بینه چیزایی نزدی نه آنش تامری دویده من رفتم رفتش اصلا بدتر از اونیچ ولی فاطمه میاد بیرون من نمیتونم نه سرم آمپول اینا بهت زد یا نه دوباره ولی دار وای. ولی اینا هم یه تنگای کفله من هم مریضه که باری شوی یا نبردی لا یا این زنی زیر تا این دیفتر سرمخانه تا بوشو تیمان شده ادای سرمان وای. برسی چه خونش خب بازی کنی؟ نه دادن دیار نکنی دیده هم مریضه بری دیار نکنم؟ بری ما باید بازی کنم؟ بیا برو بیاش وای. نیست برو از سلام سیزن نزنی همین زن ادامه داره من نگیرا بری بش نوستم خوش شربت این خردم نگوتی بش بهتره تا ایز رازم بوی ناموسو خانه باید خوده محکم بگیره ویروس همه سراسریه این سویت ماشین کجایی با ماشین هم بودن خانه ایسان نبرد؟ سر باش Sieht schön aus. Poste vielleicht. خود بشی سه بعدش بهتره بخواه اگه از سلام سیدن نزنی یعنی هی بتریم چه عزیزم؟ خیلی برازیل باید ماشین پشت ماشین بردارم؟ پاشو دوباره داروات مصرف کن. خوردن میخوای شما مواظب بچه ها باش تا ما باش من اینجا میمونم تا بیام.
میومدی نه الان سرمزد بهتر شد عالی اومدی الان موقعش می‌خواستیم اصلا حال نشد بابا چه نزدیم دست نمیشون آمونی بابا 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 بی بیره که بیرو بابا ای بابا چرا در میکنی؟ ها؟ نه خوب قایم برنده من بیو برنج منده نی برنج باید شو ببینید اینو چیزا پیش چش شما نه آوین میره دل قشنگه؟ 36 طولو طولو آه 36 بابا یه چوی درست کنم خب راست کنم من شو تو هم راست میخوای پاشو تا با هم بریم یه دویدو اصلا موقعش سرمزد خیلی حالش بهتر شد شما با این صحبت کن با فاطمه بگوی پای وزت نچشون وسط زندگی ما حالتش ما امروز خوب نشیم فردا خوب بشیم یعنی چی؟ چند روز هی میگه بیا تا بریم خواستگاری براش خواستگاری چه؟ چه؟ فاطمه خواستگاری چه؟ اصلا سری حرف بزن باید خیلی هم زمانی باید بیخی دیکنه زن ببین به نظرت آرمی بویه اصلا به ماسه من گفتم اگه زن بهش بدیم دوباره ساختمون میخواد دوباره ماشین میخواد من زن چیه زن بی یه زنجیره فردا زنش رو راه چه نمی‌کنه دستی نبا اونو به یاد برفتنه چند بلا و سر نبرده من حالا هم هیچ ببین تو روز فراموش کرد چه قولایی به من داده بود اصلا علی حرف زهی یه بارده میزنش حضرت چی میگم اون اصلا اگه نیخوام بیایی رو چه هیچ کاره چه هیچ کاره من تو گوده استی خیلی صبح اید اصلا یه چی هست الش چی من که خواهمش بله خوش زنی خواهد خود هر کاری خواهید بله هر کاری که خواهد کنید ما ربطی نام ما بهشی گفتیم این کار چه بهشی گفتیم هر چیزی ما گوشی چه کردن ما گوش هر چیزی بود خیلی هم زمانی حسین بیاد اینجا اومدن واسه معذرت خواهی بعد با دعوا بیرون میریم یا باید چی خواب بگوی؟ نه چیزی چه اصلا هیچی حالیش نیست ببخشید من دارم میچشم نه لا بیا نه خوب سیمی زنده از زیاد بیرون سیکو تصمیم جا رسیج میشه تصمیم 20 تصمیم نخواب خوشی باید تصمیم سی خوش بچه با خدا یه آدم شو نیست دیگه ما هر کار انسیج انجام بیم کار چه نباید دیگه اون کار انجام بیم
از آن مکانش بیاش چند روز همسایه مامش باید چطور زندگی عروس درسته عروس درسته من نمیخوام کاری واسه اوزت کنم. دور منو خط بچش. دم صبحی هم وزن تعریف کردم. من جوشم میگم چه برسه به یه آقا به من هیچ رفتی سیسه نداره. اصلا به یه رفتی نداره چه بگو تمو زنجی که ترسی به مو از همون گوشی بود آنها همون رد گفتم نه تو او همه کار او همه بدان فراغ من چی دیگه به نظرت اصلا فرض کنید بزنه به امریکا نیستش صبح یه چیز تلویزیون کنه صبح یا نه صبح نه میشناسمش کامل من بودم که تونستم ببخشم. ولی بهتر گفتم. تکرار بشه دیگه بخششی تو کار نیست. پس بی خیالش بذار زندگی برو. وای. گریه بیوه یه سی بگو. چی میخواد؟ بیا تا خون بیا الان یه ذره حالش بهتره تو باشه تو با هم برید تا نبست بگیو آرمین نوسته خوابونش بیا کردم جونو رمی دوشکار زنگ زد گفت ساعت صبح در ورودی آماده ایه ماشتو لازم داری یا نه؟ خواستم برم بیارم جونو ناجی خیلی؟ داشته باشی تا بری بیارش سلام
Sütte. چیه؟ یه نخه نه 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 کل است نه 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 رنگی داره ریکو؟ نه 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 تو خسته نباشی. خوبی؟ سلامتی؟ یا تماس گرفتی گفتی چارچوب آماده ایه؟ همینه؟ آماده دیگه هیچ کاری نداره؟ بذار کماشت بدم بالا. با ماشین؟ آره نیسان پایینه. تا لوله گذاشتم خب اصلا نبود صدا لولا گذاشتی؟ خوبه دست در نکن. میگم باید ضد زنگش بزنم بعد کارش بزنم؟ زنگ درگیری که کارنویی هماهنگ تا جا قفصی هم دارم دست در نکن. نه، نه. دست